درود و وقت شما بخیر و پس از خبر خوش آمدید. 3 واقعه مثبت جدید ویروس کرونا در هرات شناسایی شد. فیروزالدین فیروز وزیر صحت عامه ضمن هشدار به شهروندان کشور از مردم، رسانه‌ها، علما و شهروندان خواست تا برای جلوگیری از شیوع این ویروس تلاش کنند. از سوی هم رئیس جمهور غنی در مراسم گشایش سال جدید کاری شورای ملی گفته که اگر شیوع ویروس کرونا در افغانستان صورت یابد، حکومت بودجه ملی را برای مقابله با این پدیده تعدیل و دوباره برای تصویب به مجلس نمایندگان خواهد فرستاد. اما راه‌های پیشگیری بیش از این از ویروس چه بوده میتونه و واقعاً تنها 4 مورد در افغانستان از مبتلایان ویروس کرونا داریم یا بیش از این؟ بیشتر صحبت خواهیم کرد اما پس از گزارش. با ثبت 3 واقعه جدید مثبت ویروس کرونا در هرات، زنگ خطر شیوع این ویروس در افغانستان به صدا درآمد. فیروزالدین فیروز وزیر صحت عامه هرات را کانون اصلی این ویروس در کشور عنوان کرد و از مردم خواست تا کرونا را جدی بگیرند. وزیر صحت عامه میگوید یک شفاخانه 100 بستری جداگانه برای تداوی بیماران کرونا در هرات آغاز به کار کرده است. 3 تن افغان که به تازگی از کشور ایران به هرات برگشت نموده، دیشب در لابراتوار مرکزی کابل مورد آزمایش قرار گرفت و واقعات مثبت ثابت شد. با این ارقام مجموعاً 4 واقعه مثبت ویروس کرونا در افغانستان شناسایی شده. فیروزالدین فیروز هشدار میدهد که وضعیت در هرات هنوز در حالت اضطراری است و نباید مقام‌ها اجازه تجمع در بخش‌های مختلف را بدهند. او همچنان تاکید می‌کند که به زودی 20,000 کیت آزمایش کرونا به اختیار آنها قرار خواهد گرفت. در این حال رئیس جمهور غنی نسبت به شیوع این بیماری در افغانستان هشدار میدهد. هرگاه خدای نخواسته شیوع ویروس کرونا صورت ببخشد، ممکن حکومت دوباره به شورای ملی به خاطر تعدیل فوق‌العاده بودجه مراجعه کند. از اثر شیوع این ویروس ممکن اقتصاد دنیا صدمه جدی ببیند. عبدالقیوم رحیمی والی هرات تاکید می‌کند که آمادگی‌های کامل برای جلوگیری از شیوع و شناسایی مبتلایان به کرونا ویروس روی دست گرفته شده است. این امکاناتش بسیار ضعیف است که مرز کلاً بتانیم بسته کنیم و در مورد تدابیر ما فکر می‌کنم ما از روز اول جدی‌تر بودیم. در سوی دیگر یک عضو شورای ولایتی هرات از ارسال نشدن بودجه مورد نیاز برای مبارزه با این ویروس به هرات انتقاد می‌کند. دکتر مهدی حدید میگوید اگر بودجه نرسد، هرات شاید یک فاجعه انسانی خواهد بود. با الفاظ شدید و محکمی از وزیر صاحب صحت عامه و از جناب رئیس و تمام کسانی که زیربطن در این قضیه میخوایم که بودجه به اسرع وقت برسانند تا نوشداری بعد از مرگ سهراب نشه. با اینکه از چند روز بدین سو به مالکان بسیاری از مکانهای عمومی در هرات هشدار داده شده است که به خاطر مبارزه با کرونا ویروس اجازه فعالیت را ندارند، اما راه اندازی مراسم‌های بزرگ از سوی مقام‌های محلی هرات و باز بودن برخی ادارات پر رفت آمد با اعتراض باشندگان این ولایت روبرو شده است. در این برنامه پس از خبر آقای دکتر محب الله زیر رئیس عمومی طب معالجوی وزارت صحت عامه و مسعود کروخی نماینده مردم هرات در مجلس با ما هستند. بسیار زیاد خوش آمدین. ممنون از تشریف آوری هر دو بزرگوار. بیاین دکتر صاحب با شما آغاز کنیم. بمیشه بحث را خطر مبتلا شدن به ویروس کرونا چقدر جدی‌تر شده روان از نظر شب و روز؟ تشکر. اجازه بدین جناب آریان صاحب که از شما از تلویزیون آریانا هزار سپاس و تشکر بکنم که همیشه خانواده رسانه و به صورت اخص رسانه آریانا همیشه حمایت ما کردن، پیام‌های ما را برای مردم عزیز ما رسانده و یک سلام خاص برای جناب کروخی وکیل صاحب عزیز تقدیم میکنم. شما خبر دارین زمانی که در 31 دسامبر در کشور چین در شهر اوهان واقعات دیده شد، به تعقیب از او تعداد واقعات بیشتر شد و سازمان صحت جهان و بالاخره خود کشور چین اعلان کرد که تایپ جدید ویروس خاندان کرونا
با وجود آمده که پسانا او را به نام کرونا ویروس 2019 یا کووید 2019 نامید که این یک نوع ویروس جدیدی هست که از اینمی خاندان و یک جنریشن یک تغییر جهشی که در بخش ژنتیک خود کرده و باعث یک تعداد وقایع تنفسی به صورت شدید و خفیف در کشور چین شد. با تعقیب از او سایر کشورها را هم متاسفانه سرایت کرد که فعلا 95 کشور جهان این ویروس به اصطلاح داره، وقایع مثبتش متاسفانه داره و در حدود بیشتر از 120,000 انسان کیسای مثبت و بیشتر از 30,000 واقعی یعنی مرگ از ناشی از اثر این ویروس داشتیم. با تعقیب از او متاسفانه در کشور همسایه ما ایران هم وقایعش دیده شد و زمانی که در کشور چین سازمان صحی جهان در سطح جهان حالت اضطرار اعلان کرد، وزارت صحت عامه جمهوری اسلامی افغانستان هم اقتدار تدابیر پیشگیرانه و وقایعی را به خاطر مهار کردن و جلوگیری از ورود ویروس به داخل کشور گرفت. از جمله اولین کاری که ما کردیم کمیته امرجنسی عالی که تحت ریاست جناب وزیر صاحب جمهوری اسلامی افغانستان ای را تدبیر کردیم و در این کمیته 5 کمیته دیگه فرعی جور شد که از اون جمله کیس دیتکشن یا به اصطلاح واقعیابی و اسکرینینگ یا غربالگری را در میدانهای هوایی کشور مثل هرات، قندهار و کابل شروع کردیم. و تعقیب از او بنادری که با کشورهای همسایه داشتیم، خصوصا اول ما طرف شمال بلخ، قندوز، فاریاب و یک ولایت مصروف بودیم به خاطر اینکه یک تعداد زیاد هموطنان ما خطر ازی بود که می آمدن به کشورهای مثل ازبکستان و تاجیکستان و بدخشان و از او به کشور ما از یعنی به دیگه مناطق بیا. ما در او بنادر سکرینینگ یا غربالگری را آغاز کردیم و پسانا باز در دیگه ولایت مثل پاکستان که بنادری که با پاکستان داریم مثل خوست، جلال آباد، حتی باز در خوست ما یک بندر کوچک داریم و در قندار در سپین بولدک و تعقیبش در غرب کابل هم مثل هرات، نیمروز، فرا. در اینجا هم با بنادری که داریم غربالگری. این از تدابیر شما بوده؟ اجازه بدین که من بیشتر ازی برم. و در این حال با سکتورهای دیگه کشور مثل سکتور معارف، زراعت، حج و اوقاف، تحصیلات عالی، وزارت زراعت، یک کمیته بین سکتوری ساخته شد که با اونا هماهنگی شود که چه رقم بتانیم چرا مبارزه با کرونا ویروس و مقابل با این اوتبریک تنها کار وزارت صحت عامه نیست. همه ما شما رسانه ها، جامعه مدنی، علما، روحانیون، وکلای عزیز، اینا همه باید به صورت مشترک مبارزه بکنیم. و تعقیب از او ما نیازمندی های ولایت پیدا کردیم که چی چیزا نیاز هاست و این نیازها را جمع آوری کردیم و سامان، وسایل، ادویه و ملزمه طبی را لیست کردیم که کجا چی نیازمندی ها هست. و خوشبختانه امروز که من طرف رسانه شما می آمدم یک تعداد ملزمه و ادویه که به صورت سینگل سورس یا منبع واحد به اداره تدارکات ملی قرارداد نهایی شده بود و استاک‌های مرکزی ما رسید و با ولایتی که زیاد در ریسک بود خصوصا در حوزه ها ما بسترها را و واردای ایزولیشن ایجاد کردیم و در هر ولایت هم یک وارد ایزولیشن ایجاد شد، سامان و وسایل برای ازوا که به خاطر مهار کردن این ویروس و مریضی و اوتبریک است ارسال شد. پس شما حالا آماده هستین، اما سوالی که مطرح میشه واقعا ویروس کرونا هنوز هم در جامعه افغانستان شیوع نیافته. سوال اساسی اینجا هست، در جامعه افغانستان جای پا به صورت کامل پیدا نکرده؟ ویروس زمانی که هموطنان ما که از ایران برمیگرده به کشور، طبیعی است که اونا از یک منطقه میآید که در اونجا ویروس امیال فعلا شیوع داره و یک تعداد زیاده، 5800 مصابین داره و تعدادی هم مرده ها داره. طبیعی است اینا ویروس با خود میاره و ویروسی که از 5 تا 7 روز به صورت اوسط دوره تفریخش، یعنی تا زمانی که اعراض علائم مریضی را نشان می داشته باشه و به صورت اعظمی تا 14 ولی در بعضی راپورات تا 27 روز میگه.
یعنی به این ترتیب یک تعداد هموطنان ما با خود این ویروس آورده در داخل کشور شده و ما در بنادری که است در فرا، در نیمروز، در هرات تیمای غیرولگری خود داریم که اونا تعریف واقع را این یک فرصت خوب است که ما برای هموطنان خود اعلان بکنم. هر مریضی که از کشور چین، از ایران و یا از سایر کشورهایی که خصوصا کره جنوبی و ایتالیا میایه و با این یکی از علائم توام باشه، این مریض ما کیسی مشکوک به کرونا میگیم. انشاءالله که دور دیگر بیایم به طرف شما، چون خانم کروخی هم هستن اینجا. بسیار خوش آمدین خانم کروخی. 4 واقعه ما تنها در هرات داریم و در جای دیگر تا حال گزارش نشده. موارد مشکوک بوده اما گزارش نشده که مثبت باشه. وضعیت در هرات چگونه است و چقدر میتونه کسانی که از ایران میان به خصوص خطر به حساب بیاید؟ به نام خدا، با عرض سلام و احترامات خدمت جناب محترم دکتر صاحب، شما و بینندگان محترم. شما ببینیم امی ویروس کووید 19 که برای اولین دفعه در چین به حساب به وجود آمد، ما از طریق رسانه شنیدیم که یک سلسله آمادگی‌های گرفته شده و وزیر صاحب صحت گفتم به کمک مؤسسه جهانی صحت ما جای برای 100 بستر این آمادگی‌های در کابل گرفتیم. خب بالاخره ای که به ایران آمد. وقتی که به فضای ایران آمد، فکر کنین که در افغانستان آمد. اصلا حکومت هیچ گونه اقدامات برای جلوگیری از این در ولایت هرات نگرفتم. جنابشان تشریح کردن. من خودم به هرات بودم. من به اینو دکتر صاحب حضور داشتم. زمانی که فرد مصاب شد، اومده وزیر صاحب صحت از طریق رسانه ها اظهار تشویش و نگرانی کردم و نگرانی های خود با مردم شریک کردم و هشدار دادم تا همو دکتری که اولین شناسایی کرده باور کنیم همو خود از اون مصاب است، حال نمیفهمیم که به کجا رفته، به خارج، به داخل، در قرنطینه به سر میبره. اینا اولین کاری که باید میکردم به محض از این که همین ویروس در ایران آمد، اینا باید آمادگی های لازمه در ولایت ایران. شما ببینیم چین به ظرف 6 روز یک شفاخانه 400 بستری 1000 بستری درست کرد. 10 روز یا 6 روز. منتها اینا باید یک جای درست میکردم، بسترهای مناسب، تجهیزات، امکانات، لوازم، همه چیزی که مطابق به استاندارد و نرم جهانی از کشورهای دیگه داره، اینا آمادگی های لازمی میگیرن. اما خانم کروخی متوجه باشین این مورد هم که اونجا چین است، اینجا افغانستان، ما حتی در پایتخت بسیاری از بیمارستان های ما حتی سیروم عادی را نداره و مردم مجبور هستن با کسانی که مریض دار هستن از بیرون برن بخرنش. دنیا کمک کرد بر اینا. 100 بستر به کابل درست کردم، 100 بستر به کابل درست نمی کردم، 10 بستر به ولایت هرات آمادگی های لازم می گرفتم، سر مرز کنترل می کردم. بعد از او آسیب پذیری از طرف غرب متوجه شد. باور کنیم هر لحظه شیوعی از این زیادتر می شد. یعنی حالا آمار بلندتر از این 4 نفر است؟ باور کنیم وضعیت به مراتب از این خطرناکتره. شما ببینیم ما از روز اول وقتی که تعداد کسایی که مصاب شده بود به 8 نفر رسید، آزمایش ها به کابل فرستاده شد، گفتم منفیه. وقتی که از قرن نفری از ایران آمده بود و او رفت اونجا بستری شد، گفتم منفیه. یکی که من خودم مصاحبه ولی صاحب هلمند از BBC شنیدم، 1 نفر از ایران آمده بوده به افغانستان مشکوک شده، به هرات ببخشیم، به هرات مشکوک شده بودی، بستر کرده بودم، از بستر از شفاخانه فرار کرده بوده. فکر می‌کنم این مورد در غور بوده. نه من خودم صدای ولی هلمند از BBC شنیدم. به خدا این رفته بوده به خونه خود 3-4 روز که دیر شده، وضع از خیلی خراب شده، پسش به شفاخانه مراجعه کرده. این که به شفاخانه مراجعه کرده، بعد از همون آزمایش ها و اینا نتایج به کابل فرستادم، بازم کابل گفته که منفیه. شما ببینیم
حالا این رقم و ما مردم یعنی چی رو میخواین بگین؟ ما اینجا توانایی تشخیص نداریم ما؟ بله، مردم هرات اکثریتی به این باور هستم که اینا نتونستم درست تشخیص کنم. حتی چیزهایی هم میگفتم به قول بعضی از دکتر صاحبا، وقتی که اینا مثل که از لعاب بدن از اینجا گرفته بودم، وقتی که نتایج با هلند فرستادم اونا گفتم یا آزمایش های شما درست نبوده، باید از این حصه گرفته می شده. باور کنیم کسانی هم شده مثلا به می ولسوالی گذاره چند تا نفر مرده. جناب دکتر هستن اینجا جواب بدن. خب این چیزا که اتب حالا کسی نیست که ما رو یا که میگن به تب مرده یا که میگن به سینه بغل مرده، نه کسی از حال کسی خبر داره، نه اینقدر همکاری های لازمی حکومت مثل کشورهای دیگه هست. دکتر صاحب داشته باشیم جوابشانه. خود مردم و ولایت هرات باور پس به شما برمیگردیم. اما چه جواب دارین به خانم کروخی با احترامی که برای جناب کروخی صاحب عزیز دارم، با مجردی که ما عرض کردم که خطر سرایت ویروس از چین به کشور ما شما احساس شد، وزارت صحت آمد در 6 زون کشور در شفاخانه حوزوی وارد ایزولیشن یا وارد تجدید احداث کرد. و میگن هیچ هم امکاناتی نیست. خب بیان که امیر ما از نظر علمی و ساینس بحث بکنم، باز میشه که خانم کروخی را انشالله قناعتش فراهم میکنیم. از جمله به صورت اخص میم سر وارد ایزولیشن شفاخانه حوزوی. شفاخانه حوزوی یک وارد ایزولیشن توسط WHO سازمان صحت جهان سالهای قبل جور شده بود و او کاملا به بهره برداری به اصلاح آمده بود. من خودم 2 بار به هرات رفتم، وزیر صحت عامه جمهوری اسلامی افغانستان 2 بار به هرات رفت و معین عرضه خدمات. این 33 بیده که ما میگیم با تمام امکاناتی که برای تداوی و مدیریت واقعات کرونا ویروس بود ما آماده کردیم. بسترهای بسیار منظم دیش انداخته شده، ونتیلیترهای به اصطلاح که مدیریت این حادثه را به اصطلاح برای ما تسهیل میکنه هست، پیشن کاردیاک مانیتور که از او موجود بود، سکشن، نیوبولایزر و سایر چیزهای دیگه که برای از این نیاز است او را ما آماده کردیم. حالا زمینه مساعد هست، هیچ مشکلی نیست. کاملا ادویه، سامان وسایل، کیتای وقایوی و اینا حال فعلا در شهر هرات است. ما در رابطه به تشخیص اما دکتر صاحبی که تشخیص کرده بود واقعا مریض شدن خودشون؟ ببینین اولین واقعی که پیش نزد دکتر صاحب مراجعه کرده بود، اما دکتر صاحب در مجموع ما همکاران ترین کردیم، واقعه را برش تشریح کردیم که اگر همطور یک واقعه میه شما این واقعه را من حیث یک واقعی مشکوک کرونا ویروس قبول بکنین و به وارد ایزولیشن روان بکنین. و با اثر امی آمادگی بود که دکتر صاحب مشکوک شده بود، روان کرده بود بر شفاخانه حوزوی. ما او کیس نگاه کردیم و بزرگترین فرصت نمونهش روان کرد به کابل و در کابل لله الحمد که ما توانمندی تشخیص ویروس کرونا را داریم به صورت قطعی. و این 30مین لابراتواری هست که در کشور، یعنی بعد از نیدرلند و CDC و چین و اینا که ما سرتیفایر WHO هستیم، یعنی توان اجازه تشخیصش داریم. و به خاطر رفع نگرانی هموطنایم و خانم کروخی و دیگر دوستایم باید عرض کنیم که امی سمپلایی که ما گرفتیم که مثبت شده و اونایی که منفی شده، همه از این ما روان کردیم به هالند. عین نتیجه که ما دادیم، عین نتیجه رو اونا تایید کردن. یعنی به این مفهوم که کیسی که ما مثبت تشخیص کردیم مثبت بوده و کیسایی که منفی تشخیص کردیم منفی بوده. قبل از اینکه بریم به طرف ای که چگونه میشه حداقل از مبتلا شدن خود را نجات داد، در حد 1.5 دقیقه اینم جوابتون خانم کروخی. شما ببینیم در ایران که تمام امکانات نسبت به ما مراتب بالاتر دارم، از هزارها از مرز هزارها تیر شده، چگونه ای که در افغانستانی که هیچ امکانات نداره و هم هر چی که مصاب میشه به کابل میایه و اینا منفی بیرون میشه، این تشویش و نگرانی بین مردم زیاد است. شما ببینید دکتر تشریح کردن گفتن روان کردیم با هلند هم عین قضیه بوده. نمیتونم که بوده. به مسائل اصطلاحات طبی و این چیزا ما همون چشم دید و فکر میکنم همین رویدادهایی که بین مردم دیدیم و از زبان مردم شنیدیم ما میخوایم امینا بیان کنیم. شما ببینیم به 11 بجی شب بود، خدا شاید 5 شب بعد از اینکه دکتر صاحب اعلان کردم که یک مورد 2 روز که تیر شدید، مردم خیلی به ترس افتاده بودم که اگه سرفه میکردم اینا
به 11 بجی شو برای ما 2 نفر زنگ زد که 400 نفر به اعمال فعلا آمده، منتظرم یک دکتر هسته. ما چکار کنیم؟ ما به کجا بریم؟ من به خدا قسم به هر طرف زنگ زدم، نه کسی گوشی مرا چی بوده میتونه در این وضعیت؟ خب ولی دکتر صاحب میگم امو اصطلاحات علمی و این چیزا خور میگم، ما همه چیشم دید خود خور میگیم. اما خواستتون چی است؟ در این وضعیت فکر میکنین چه گزینه‌ای میتونه موثرتر تمام شود؟ چون فقط 1.5 دقیقه وقت مونده. همالی پاکستان همالی به تازگی برای 15 روز قنسولگری خورد در ولایت هرات، ویزر کاملا به حالت تعلیق پس مرز بسته شد؟ روزانه 5000 نفر رفت آمد. بله که باید بسته بشه. ترکمنستان به محض که تشخیص داده شد که یک نفر مصاب همون روز شامی و مرز خود بسته کرد، یک نفر نرفته. به این وضعیتی که نه مرزار کسی کنترل میکنه و نه امکانات، باور کنیم او تجهیزی که باید لازم باشه به ولایت هرات نرسیده. باید متقاضای پیام مردم هرات هسته. خب در پارلمان هستین، گزینه خیلی خوب است که حداقل انتقالش بدین به سطح رهبری که توجه بیشتر داشته باشه. یک مؤسسه 4 نرمه کمک کرده، 15 میلیون دلار هم هنوز در حالت تدارکات و آمادگی. میترسم وقتی که مردم نسبت تمام شد. اجازه بدین پیام دکتر صاحب هم داشته باشیم. چگونه میشه که خودم حداقل نجات بدیم؟ تشکر آریان صاحب. ما برای هموطنای خود در مجموع و به صورت خاص برای هراتای عزیز خود از تریبین تلویزیونی آریانا اعلان میکنم که ما در اوجا امکانات داریم، هم برای به اصطلاح غربالگری و اسکرینینگ در مرز و هم در شفاخانه هرات ایزولیشن ما از 33 بستر 50 بستر دیگر ما علاوه کردیم و فعلا دکتر صاحبای ترین شده امکانات که پیشتر عرض کردم اون موجود است و 3 سمپل دیگه هم که مثبت شد. ما سر همکارای خود که هم در داخل کشور هم در بیرون کشور ترین شده کاملا باور دارم و واقعاتی که مشکوک است روان میشه و تاییدش توسط لابراتوار میشه. این ظرفیت در داخل افغانستان وجود داره. بلکل. اما خیلی کوتاه چگونه میشه خود نجات داد حداقل مبتلا نشه شهروندان؟ بالکل بسیار یک فرصت خوب است که ما اعلان کنم که یک. مردم ما اینمی تدابیر بگیره. یک، به صورت مکرر روزانه دستای خود حداقل برای 20 ثانیه برای آب صابون باشه. دوم، از اجتماعات رفتن باش حداقل هر قدری که بیشتر باشه تا 20 30 دفعه ما میگیم بهتر است، ولی برای 20 ثانیه با آب و صابونی که بشویه این انشالله بسیار است کاهش به اصطلاح پایتخت آب کاهش یافته یا کم شده روان است، آب هم بسیار کم شده. دو، در اجتماعات رفتن باید جلوگیری شود. سه، زمانی که به حساب هموطنای ما عطسه و یا سرفه میکنه باید با یک تیکه و یا یک دستمال به اصطلاح بینی خود و دهان خود بپوشونه، ولی هیچ چیز نباشه با یک آرنج قاطع شده باید عطسه بکنه. در سلام علیکایی که ما شما داریم دست دادن، روبوسی و بغل کشی را لطفاً بعد از این همه ما شما این را قبول بکنیم، قطع بکنیم. با خوردن یک تعداد ترکاری‌ها و میوه‌جات که دارای غنی از ویتامین سی است مقاومت ما شما را بلند میبره و خوردن او ایام برای ما شما کمک میکنه. اگر ما شما ریزش داریم از به اصطلاح از اجتماع دور باشیم و هر زمانی که امی اراضی که پیشتر باز من میگم که تو داشت و یکی از این کشورها که چین، ایران، کوریا و یا سایر کشورهایی که در اوج ویروس است رفته باشه و تو داشته باشه، سرفه و زجرت تنفسی و به حساب اینا داشته باشه، باید زودترین فرصت به مراکز ما مراجعه بکنه تا دکتر صاحبا او را ببینن و او را یک چیزی که باید بگم یگانه کار اینا حال میخوام در طی 2-3 روز دیگه امی کسانی که مصاب هستم انتقال دادن به شفاخانه به نزدیک شیده‌ای که بین شهر بیرون کنن. ما او را انتقال نمیتیم اما پلانای A B و C خود داریم. در پلان A خود برای امی ظرفیتی که است اگر خدا نخواسته اوقات بیشتر میشه ما باید آمادگی از را داشته باشیم که در سایر قسمت‌ها چپرکت‌ها و بسترها را آماده باشیم در صورت ازدیاد اوقات اوجا. بسیار تشکر، خوش آمدید بانو کروخی. جناب وزیر هم ممنون از حضور شما. تا درود دیگر بدرود.